بسم الله الرحمن الرحیم. مسئولین عزیز خوش آمدین به امنیت شبکه. امروز هدف ما disabling unused Cisco Router Network Services و Interfaces است. مسئولین عزیز، هدف اساسی در این قسمتی است که یکی از سرویس ها و انترفیس هایی که نیاز نیست که ما داشته باشیم یا که استفاده نمیشه در راوترها، ما میتونیم کنه دیسیبل بکنیم، غیر فعال بسازیم سرویس ها و اینترفیس ها را. به این همه موضوعات هدفش همین دیسیبل کردن سرویس ها و اینترفیس هاست. یکی از موضوعات اساسی است که خلاها یا نقاط یا سپذیری سرویس های راوتر خیلی زیاد میتونه باشه به اساس همون سرویس ها یا اینترفیس هایی که ما استفاده نمیکنیم. به خاطر از اینکه ما بتونیم که در شبکه های متوسط و بزرگ بتونیم که نقاط خلاها را برطرف بکنیم و آسیب پذیری های راوتر یا سرویس های راوتر را برطرف بکنیم، ما میتونیم که از فایروال اپلینس یا PIX یا اس استفاده بکنیم و بعضی فیچرهای امنیتی را به خاطر اوتنتیکیشن و به خاطر پاکت فیلترینگ میتونیم انجام بدیم. یعنی بعضی خلاهایی که وجود دارن با استفاده از فایروال ها، با استفاده از بعضی فیچرهای امنیتی، اوتنتیکیشن، پاکت فیلترینگ میتونیم این کار را برطرف بزنیم. و موضوع دیگه با اینستالیشن کردن فایروال ها ما میتونیم حداقل یک دیمیلیترایز زون یا DMZ را ایجاد بکنیم که از طریق قضیه بتونیم که هاست ها را معمولا پالیسی های فیلترینگ بالاشون وضع بکنیم و چطور بتونن که بعد دسترسی به اینترنت یا از طریق اینترنت داشته باشن. و همچنان خود سافیر سیسکو، خصوصا سافیرهای راوتر سیسکو میتونن که بعضی اوقات بعضی فیچرهای فایروال داشته باشن در خود راوتر که باعث بالا بردن بعضی ریکوایرمنت ها یا ضروریات امنیتی در خود سافیر راوتر میتونن شود. بنابراین راوترهای اپراتینگ سیستم های راوتر میتونن که بعضی سرویس های داشته باشن، یعنی رن بکنن یک سرویس ها را که این باعث ایجاد بعضی خلاها شود و این سرویس ها در واقع زمانی میتونن که خلاها را ایجاد بکنن، نقاط یا سپذیری را ایجاد بکنن که استفاده نشوند، یا ای که بعضی فیچرهای داشته باشن که این فیچرها باعث ایجاد خلاها در قسمت شبکه یا در قسمت خود راوتر شد. به خاطر از اینکه ما بتونیم انترپرایز نتورک خود سکیور بسازیم، تمام سرویس هایی که نیاز نیست در راوتر باشه و ضرورت نیست در راوتر ما میتونیم اونا را دیسیبل بکنیم و اینترفیس هایی که نیاز نیست ما میتونیم اونا را دیسیبل بکنیم. و یک تعداد سرویس هایی که واقعا نیاز نیست که ما اینا داشته باشیم و این سرویس ها میتونه که مختلف باشه، انواع مختلفی سرویس ها وجود دارن. به طور مثال ما یکی سرویس های راوتر داریم و تشریحاتش در اینجا هست و همچنان دیفالت از اینکه انیبل از دیسیبل است و همچنان بعضی پرکتیکال ما کار میتونیم انجام بدیم که باعث بالا بردن سکیوریتی از این سرویس ها میتونه باشه. به طور مثال ما بوت پی سرور داریم. بوت پی سرور در واقع یک سرویس است که در راوتر از قبل فعال است که این سرویس در واقع راوتر اجازه میده که منحصر بوت تیپ سرور کار بکنه برای دیگر راوترها. اگر نیاز نیست ما میتونیم دیسیبل بکنیم، مثلا از قبل انیبل است میتونیم توسط کامند نو آی پی بوت تیپ سرور میتونیم دیسیبل بکنیم. سیسکو دیسکاوری پروتکل داریم. پروتکل سیسکو دیسکاوری یا CDP است و این پروتکل هم از قبل انیبل است و هینا میتونیم که غیر فعال بسازیم. اگر نیاز نباشه میتونیم غیر فعال بسازیم. نو CDP رن میگیم، غیر فعال میشه. در واقع CDP معلومات نایبرینگ یعنی وسایل سیسکو، دیوایس های سیسکو را نایبرینگ میتونه که عکس بکنه. اگر ضرورت نباشه ما میتونیم در واقع دیسیبل میکنیم. کانفیگریشن اوتو لودینگ است. کانفیگریشن اوتو لودینگ یک فیچر دیگه هست. در واقع اوتو لودینگ کانفیگریشن اوتو لودینگ یک جور فایل هست از یک نتورک. این در واقع
به خاطر از که به شکل اتومات کانفیگریشن فایل ها را لود بکنه. اگر نیاز نباشه میتونیم دیسیبل بکنیم، نو سرور کانفیگ نشته میکنیم غیر فعال میشه. FTP سرور است، اگر FTP سرور ما نیاز نداشته باشیم میتونیم که از قبل دیسیبل است، بازم اگر نیاز نباشه ما میتونیم پس دیسیبل بکنیم. و یکی از خوبی هایش هم است که اگر ما FTP سرور را انیبل میکنیم، بعضی اوقات میخوایم که نیاز است که انیبل شود یا که ضرورت میشه، ما میتونیم که این دیسیبل بکنیم. اگر دیسیبل بکنیم بسیار خوب میشه که باید دیسیبل شود، و اگر دیسیبل نکردیم میتونیم که ترافیک زیر انکریپت بکنیم در داخل IPC که از طریق تونل IPC میتونیم استفاده بکنیم. TFTP سرور داریم، TFTP سرور مانند FTP سرور است، این هم از قبل دیسیبل است. میتونیم که اگر نیاز شد دیسیبل میتونیم باشم، اگر نیاز نشد میتونیم که از طریق IPC که از طریق تونلینگ میتونیم که اینا را استفاده بکنیم. نتورک تایم پروتکل داریم، نتورک تایم پروتکل هم از قبل دیسیبل است، میتونیم فعال بسازیم، اما وقتی که فعال ساختیم میتونیم که اتنتیکیشن بالاش انجام بدیم تا اینکه سکیور شود. و همچنین پاکت اسمبلر و دی اسمبلر پد سرویس داریم. این پد سرویس در واقع به ما اجازه میده که ما تا در x.25 پد کامنز دسترسی پیدا بکنیم و این از قبل انیبل است، اگر نیاز نباشه دیسیبل میتونیم بکنیم. TCP و UDP ماینور سرویس داریم. ماینور سرویس ها در واقع توسط سمال سرور به نام دومینز ارائه میشن که تا اینکه در راوتر اجرا شوند، و این سرویس ها معمولا به خاطر چک کردن، به خاطر بررسی کردن مفید تمام میشن، اما بسیار به ندرت استفاده میشن. اگر نیاز نیست از قبل انیبل است، اگر نیاز نیست اینو باید دیسیبل بکنیم. و مینتیننس اپریشن پروتکل یا ماب سرویس داریم. ماب سرویس یک دیجیتال اکویپمنت کورپوریشن مینتیننس پروتکل است که این معمولا بعضی اوقات استفاده میشه. اگر از قبل انیبل است، اگر نیاز نیست میتونیم که دیسیبل بکنیم. و همچنین سرور دیگه سمپل نتورک منیجمنت پروتکل یا SNP است. این SNP از قبل انیبل است، اگر نیاز شد این در واقع SNP سرویس که است بر راوتر اجازه میده تا اینکه در مقابل کیوریا های ریموت یا کیوریا های مانند تلنت، SSH یا HTTPS اگر انجام میشه میتونه جواب بده، یعنی در مقابل از اونها میتونه جواب بده، مثل اسیسلاگوری اما متفاوت‌تر است. اسیسلاگوری کار میکنه، این از قبل انیبل است، اگر نخواستیم میتونیم که غیر فعالش بشه. HTTP را میتونیم که HTTP کانفیگریشن و مانیتورینگ داریم، اگر نیاز نشد میتونیم که اینو دیسیبل بکنیم. دومین نیم سیستم داریم، اگر نیاز نشد میتونیم که اینو دیسیبل بکنیم. و همچنین پات اینتگریتی مکانیزم داریم. مکانیزم های اینتگریتی پات است، یکی SMP ریدایرکت است، IP سورس راوتینگ است. اینا از قبل انیبل است، اگر نیاز نداشته باشیم میتونیم دیسیبل بسازیم اینا را. خب موضوع دیگه پروب اسکن فیچر است. فیچرهای پروب اسکن داریم. ما با پروب اسکن به این معنی است که آغاز فیچرهای یا ویژگی‌های راوتر یا سرویس های هستند که یا فیچرهای راوتر هستند که چه وقت راوتر آغاز میشه، چه وقت میتونه که تمام هاردویر و سافت چک بکنه. ما یکی فینگر سرویس داریم. فینگر سرویس یک پروتکل است که یک لیستی از یوزرهایی که فعلا در سیستم داخل هستند و کار میکنن اونها را تفکیک میکنه و اونها را به ما میداشته باشن. انوترانس پرسن وقتی که میخواه که معلومات بگیره به خاطر بعضی اطلاعات میخواه که دسترسی داشته باشه یا جمع‌آوری اطلاعات بکنه، معمولا این فینگر سرویس کار میشه. این با دیفالت انیبل است، اگر نخواستیم میتونیم که نو آی پی فینگر نشته بکنیم یا نو سرویس فینگر دیسیبل میشه. SMP unreachable نوتیفیکیشن داریم. این به خاطر است که اگر ما یک پینگ میکنیم یک کنکتیویتی نشان میدیم از طریق SMP پروتکل با ما unreachable نوتیفیکیشن به وجود میاد، به خاطر اینکه ما دسترسی به اون هاست نداریم. بنابراین اینجا اگر نیاز نباشه انیبل است، اگر نیاز نباشه میتونیم دیسیبل بکنیم. و همچنین SMP ماسک ریپلای داریم، از قبل دیسیبل است، اگر نیاز نباشه میتونیم اگر نیاز شد میتونیم که انیبل بسازیم بالای هر اینترفیس. و ترمینال اکسس سکیوریتی است، امنیتی دسترسی ترمینال است. یکی آیدنتیفیکیشن سرویس داریم، یکی TCP کیپ الایف داریم.
آی پی آیدنتیفیکیشن سرویس در واقع عبارت از سرویس یا یک پروتکلی است که ای به خاطر ریپورت دادن کنکشن های تی سی پی استفاده میشه، من حیث انیشیتور تی سی پی استفاده میشه. از قبل انیبل است، اگر خواستیم میتونیم که انیبلش بسازیم، دیسیبل بسازیم. مهم است که بعد این بسیار مهم است که دیسیبل بکنیم. اگر تی سی پی کیپ لایف مهم باشه میتونیم که این استفاده بکنیم، اگر نباشه میتونیم که استفاده نکنیم. آرپ سرویس داریم. آرپ سرویس که گریجویتوس آرپ داریم، گریتیتیوس آرپ داریم، یکی پراکسی آرپ داریم. گریتیتیوس آرپ در واقع عبارت از یک مکانیزمی است که زمانی که حمله کننده ها از آرپ سوء استفاده میکنن، با استفاده از این ما میتونیم که جلوگیری بکنیم که اینها چی نشن، هکرها نتونن که از آرپ کشی استفاده بکنن. این انیبل است، اگر ضرورت نبود میتونیم که دیسیبل بکنیم. پراکسی آرپ داریم. پراکسی آرپ هم به این شکل کار میکنه. خب آی پی دایرکت برودکاست داریم. آی پی دایرکت برودکاست یک سرویس دیگه است. در اینجا آی پی دایرکت برودکاست در واقع زمان استفاده میشه که ما زمان استفاده میشه. این آی پی دایرکت برودکاست این در واقع معمولا استفاده میشه و این اسمورف داس اتک مشهور است و این در واقع آی پی دایرکت برودکاست این است که بعضی اوقات حمله کننده ها با استفاده از یک برودکاست ها استفاده میکنن، از یک آی پی آدرس استفاده میکنن و یک پاکت به اساس از برودکاست میکنن به تمام منابع و اون منابع دیگر میتونه که با این برودکاست جواب بده. بنابراین میتونه حمله کننده ها از سوء استفاده بکنن. از قبل انیبل است، میتونیم دیسیبلش بکنیم. و همچنان بعض سرویس هایی که ضرور نیست میتونیم دیسیبل کنیم. اینجا نو آی پی بوت اپ سرویس، نو سی دی پی رن، یعنی تمام از اینها میتونیم که انیبل. نو آی پی اچ تی تی پی سرور، نو سرور فینگر، نو آی پی نیم سرور، نو بوت نتورک، نو سرویس کانفیگ، اینا را میتونیم چی بسازیم؟ دیسیبل بسازیم. موضوع دیگه آی پی کلاسز راوتینگ است. بعضی مسیریابی بر اساس کلاس لیست انجام میشه. با دیفالت که از سیسکو راوتر کوشش میکنه که راوت بکنه مسیریابی را از طریق آی پی پاکت ها انجام بدن. اگر یک پاکت وقتی که به یک آدرس به یک سابنت میرسه از یک شبکه و دیفالت نتورک راوت از اون امرای نو دیفالت راوت موجود باشه، بنابراین اپراتینگ سیستم از یک آی پی کلاس لیست راوتینگ استفاده میکنه به خاطر انتقال از به یک راوتی که موجود است. بنابراین این فیچر آی پی کلاس لیست راوتینگ فیچر در واقع بعضی اوقات ضرور نیست که ما استفاده بکنیم. به خاطر از اینکه از این را دیسیبل بکنیم، نو آی پی کلاس لیست نوشته میکنیم، چی میشه؟ دیسیبل میشه. پروتکتینگ راوتر تیبل اینتگریتی است. یک موضوع دیگه در مقابل یک موضوع دیگه است که باید از محتوای راوتینگ تیبل محافظت بکنیم. به طور مثال ما از راوتینگ تیبل اپدیت ها و از طریق استاتیک راوت ها محافظت بکنیم. این بسیار مهم است که ما استاتیک راوت استفاده بکنیم. استاتیک راوت خیلی خوب است که در سمال نتورک ها استفاده میشه و unsuitable for large نتورک است. و همچنین ما میتونیم که به خاطر اپدیت کردن راوتینگ تیبل ها از اتنتیکیشن انجام استفاده بکنیم. میتونیم که راوتینگ اتنتیکیشن کانفیگر بکنیم و همچنان اتنتیکیتد راوتر اپدیت به ما مطمئن میسازه که اپدیت هایی که صورت میگیره از منابع قانونی و خوبی انجام شده یا اپدیت صورت گرفتن. پاسیف انترفیس داریم. میتونیم پاسیف انترفیس کانفیگر بکنیم به خاطر از اینکه هکرها بعضی اوقات از امو انترفیس هایی که اپدیت ها صورت میگیره و او اپدیت ها ارسال نمیشه یا راوت نمیشه سوء استفاده میکنن به خاطر جلوگیری از هکرها که نتونن از اپدیت فایل ها را بخوانند یا در مورد اپدیت فایل ها بفهمند. ما میتونیم پاسیف انترفیس غیر فعال بسازیم یا پاسیف انترفیس داشته باشیم. ببخشید. و راوتر هاردنینگ کانسیدریشن، بعضی موضوعات یعنی قوی ساختن یا سخت ساختن راوتر است که باید همیشه حمله کننده ها کوشش میکنن که با استفاده از سرویس ها و انترفیس های راوتری که استفاده نمیشه مورد استفاده قرار نمیگیرن، حمله کننده ها کوشش میکنن که با استفاده از او بتونن حمله خود انجام بدن. مدیران شبکه بعضی اوقات نیاز نمیداشته باشن که
چطور یا بعضی اوقات نمیفهمن که چطور اینمی حمله صورت گرفته از طریق سرویس ها. بنابراین اونها باید وقتی که نمیفهمن در مورد از اینها باید سرویس ها را دیسیبل بکنن به خاطر از اینکه بتوانند که حملات کاهش بدن و همچنین بسیار خستگان است که تمام سرویس ها را دانه دانه دیسیبل بکنن. بنابراین یک اتوماتیک میتود باید اینا نیاز دارن که تا اینکه بتونن هاردرینگ پروسه انجام بدن. اتوماتیک میتود که هستن در واقع همون میتود های اسکریپتینگ است، میتونه که یک پالیسی ها رو به شکل اتومات میتونن بالای سرویس ها انجام بدن تا اینکه سرویس ها رو دانه دانه میتونن دیسیبل بکنن. موضوع دیگه locking down router with auto secure است. موضوع دیگه یعنی ساختن یا سکیور ساختن راوتر با استفاده از فیچر اوتو سکیور است. اوتو سکیور در واقع یک فیچری است که بعد از آپریتینگ سیستم 2003 ریلیز شده و اوتو سکیور در واقع سینگل پریویلیج اکزیکیوت پروگرام است. در واقع یک پروگرام واری است که به ما اجازه میده تا حدی بتونیم که تهدیدهای امنیتی را کاهش بدیم به شکل بسیار سریع و بسیار ساده. اوتو سکیور با ما کمک میکنه که ما به شکل بسیار مؤثر بتونیم که سیسکو راوترها را سکیور بسازیم. اوتو سکیور دو مود می داشته باشه به خاطر اپریشن، یکی انتراکتیو مود داره یکی نان انتراکتیو مود می داشته باشه. انتراکتیو مود اوتو سکیور در واقع عبارت از امو پرومپتی ایجاد میکنه، یک پرومپت ایجاد میکنه به ما یک شیوه را ایجاد میکنه که ما میتونیم که به خاطر کانفیگریشن سرویس ها و به خاطر بعضی فیچرهای امنیتی را به ما پیشنهاد میکنه. ما میتونیم که با استفاده از راوتر سکیورتر و خوبتر امنیت چه بگیریم. نان اینتراکتیو مود که هستن ما میتونیم که فیچرهای مربوط به امنیت از اونها را کانفیگر بکنیم بالای راوتر خود بر اساس یک تعداد تضمن سیتی یا مجموعه از پالیسی‌هایی که از قبل ست شده است. اوتو سکیور میتونه که در واقع لاک داون کنه پینل ها را. ما قبلا گفتیم که یکی منیجمنت پلان داریم، فارواردینگ پلان داریم و همچنان ما کنترل پلان داریم. از سه بخش میتونه که در واقع توسط سکیور ما میتونیم که چی بکنیم سکیور بسازیم. منیجمنت پلان سرویس هاش و فانکشن هاش توسط اوتو سکیور میتونه که سکیورتر شون. مثلا به طور مثال منیجمنت پلان سرویس و فانکشن هاش میتونه فینگر باشه، پد باشه، یو دی پی، تی سی پی اسمال سرور، پسورد انکریپشن، تی سی پی کیپ الایو، سی دی پی، بوت اپ، اچ تی پی سرور سورس راوتینگ، گریتد یوز آرپ، پراکسی آرپ، اس ام پی، ریدایرکت، ماسک ریپلاینس، دایرکت برودکاست، موب، بانر، اینا همه از اینا در واقع منیجمنت پلان سرویس و فانکشن است. میتونیم توسط اوتو سکیور میتونیم اینا را سکیورتر بسازیم. پسورد سکیوریتی، SSH اکسس هم میتونم مربوط منیجمنت پلان باشه. فارواردینگ پلان سرویس و فانکشن ها میتونه که CEF ترافیک فیلترینگ و اکسس کنترل لیست باشه. فایروال ها میتونن فایروال سرویس و فانکشن میتونه سیسکو iOS فایروال اند سپیکشن برای کامن پروتکل ها باشه. لاینگ فانکشن ها مثلا پسورد سکیوریتی، NTP پروتکل، HTTP، SSH اکسس، TCP انترسپت سرویس، اینا همه از اینا توسط اوتو سکیور میتونن که چیشن لاک داون شون. اوتو سکیور فیلر رول بک فیچر داریم. فیلر رول بک فیچر در واقع به این معنی است که بعضی اوقات اوتو سکیور بعضی اپریشن هاش ناتکمیل میمونه، با مشکل مواجه میشه. ما میتونیم که رول بک بکنیم. if auto secure fails، زمانی که اوتو سکیور بعضی اوقات به خاطر اپریشن هاش کامپلیت نمیشه، تکمیل نمیشه، فیل میشه، ناکام میمونه، رنینگ کانفیگریشن خراب میشه، یعنی کانفیگریشن فایل های رنینگ که در واقع کرپ میشه، به مشکل مواجه میشه. بنابراین توسط رول بک فیچر اوتو سکیور ما میتونیم که اینا خوبتر بسازیم. بعد از اپراتینگ سیستم های 2003 تی و همچنان لیتر ریلیزیازی پری اوتو سکیور کانفیگریشن اسنپشات با وجود آمده که استور میکنه در یک فلش میموری به نام فایل پری اوتو سک.cfg. این در واقع امو یک فیچر یا یک فیچر رول بکی
اوتو سکیور است که اگر فیل انجام میشه در این ذخیره میشه. رول بک ریورس میکنه در راوتر تو راوترز پری اوتو سکیور کانفیگریشن. با استفاده از کانفیگ ریپلیس فلش ما میتونیم که اینها را چه بکنیم، اینها را میتونیم ریپلیس بکنیم. بعد از اون میتونیم که دوباره پس رول بک بگردونیم. اوتو سکیور پروسس اوورویو داریم. سیسکو تو سکیور انتراکتیو استپ کیس، یعنی یک انتراکتیو استپ کیس آیدنتیفای اوتساید انترفیس اوتساید انترفیس ها رو میتونیم که آیدنتیفای بکنیم. و همچنان سکیور در منیجمنت پلان سکیور میتونیم بسازیم. کریت سکیوریتی بنرهای سکیوریتی را میتونیم ایجاد بکنیم. پسورد ها را کانفیگر میتونیم بکنیم. تریپل ای را میتونیم کانفیگر بکنیم. SSH میتونیم سکیور بکنیم و همچنان میتونیم که فارواردینگ پلان سکیور بسازیم. و اینجا ببینید که اوتو سکیور نوشته میکنیم. همه از این موضوعات میتونیم که در اینجا چه بکنیم، آپشن هایی که موجود است اینا را میتونیم که سکیور بسازیم. خب مثلا عزیز موضوع دیگه اوتو سکیور پارامتر ها است. اوتو سکیور پارامتر ها میتونه که منیجمنت باشه. منیجمنت پارامتر منیجمنت در واقع به این است که محیط منیجمنت پلان ما میتونیم سکیور بسازیم. یک پارامتر دومی فارواردینگ است. این به معنی است که ما تنها فارواردینگ پلان سکیور میسازیم. نو انتراکتیو پارامتر است. این هم آپشنال است. یوزر بعضی اوقات تو نمیخواد که پرومپت ظاهر شود به خاطر انتراکتیو کانفیگریشن، ما میتونیم نو انتراکتیو استفاده بکنیم. فول پارامتر است. این هم آپشنال است. این یوزر میخواد که یک پرومپت باشه برای تمام انتراکتیو کوئسشن ها. مثلا کوئسشن ها جنریت میشه که آیا اینا کانفیگر بکنی، آیا کانفیگر شده، مثلا سرویس کانفیگر شده و پروتکل کانفیگر شده. فول NTP داریم. این هم آپشنال است. ما میتونیم که نتورک پروتکل کانفیگر بکنیم. لاگین پارامترهای لاگین است. اگر لاگین فیچرهای لاگین توسط اوتو سکیور ما میتونیم که سکیور بسازیم. SSH است. ما میتونیم که مشخص بکنیم که آیا SSH کانفیگر شده نشده. فایروال است. فایروال میتونیم TCP انترسیپ است. و استپ اینجا ببینید که چند استپ داشتیم به خاطر اوتو سکیور انتراکتیو استپس داشتیم. یک آیدنتیفاینگ اوتساید انترفیس، سکیور د منیجمنت پلان، کریت د سکیوریتی بنر، کانفیگر پسورد، تریپل ای، SSH، سکیور د فارواردینگ پلان. این 4-5 استپ اوتو سکیور پروسس است. ما میخوایم که این دونه کانفیگر بکنیم. به طور مثال آیدنتیفاینگ اوتساید انترفیسز اینجا اوتو سکیور میره. در اوتو سکیور وقتی که در این قسمت اوتو سکیور داخل شدیم، اینجا که داخل شدیم باز از ما سوال میکنه که آیا میخواین که واقعا داخل کانفیگریشن اوتو سکیور کانفیگریشن انجام شده نشده. ما یس میگیم، انتر یس. اینجا ببینیم که انترفیس ها را اینجا ببینیم که انترفیس ها را مشخص میکنه که آیا میخواین که اپ شوه، آن شوه یا غیر فعال شوه، کانفیگر بکنید نکنید. اینا را میتونیم مشخص بکنیم. سکیور منیجمنت پلان، اینجا ما اوتو سکیور نوشته میکنیم. سکیور منیجمنت پلان سرویسز، مثلا دیسیبل سرویس فینگر، دیسیبلینگ سرویس پات، دیسیبلینگ UDP، TCP، سمال سرویس. یعنی تمامی از این سرویس ها را میتونیم که دیسیبل بکنیم، انیبل بکنیم. و همچنان میتونیم که کریت سکیوریتی بنر، اگر بنر خواسته باشیم توسط اوتو سکیور میتونیم بنر ایجاد بکنیم. وقتی که بنر ایجاد کردیم در اینجا نوشته میکنیم بنر خود که به چه شکل بنر ما ظاهر شود. و همچنان پسورد اگر بخوایم که پسورد مثلا پرفلس پسورد، انیبل پسورد، کانسل پسورد، ویتپای پسورد هر کام خواسته باشیم میتونیم اینجا بکنیم. اگر تریپل ای را فعال بسازیم، مثلا لوکال دیتابیس تریپل ای یا سرور بیس تریپل ای را فعال بسازیم، یا لاگین بلاکینگ مثلا دیسیبلینگ اگر ایجاد بکنیم توسط اوتو سکیور میتونیم اینجا ببینیم که کار شده. به طور مثال میگه که انتر در نیو انیبل سیکرت، اینجا انیبل سیکرت انجام میشه. کانفیگر لوکال یوزر دیتابیس، یوزر نیم پسوردش هست میکنیم. و همچنان اگر بخوایم که دیگه کانفیگریشن انجام بدیم، مثلا بلاک پریود اگر انجام بدیم اینجا 300 مثلا 200 سکند یا ثانیه را مشخص میکنیم. و همچنان لاگین فیلد لاگین اتمپت اگر مشخص بکنیم اینجا چقدر وقت بگیریم، 40 ثانیه، 20 ثانیه یا 60 ثانیه اینجا مشخص میکنیم. و SSH و همچنان میتونیم کانفیگر بکنیم. SSH اینجا SSH از ما پرسان میکنه، ما میتونیم که هاست نیم مشخص بکنیم، دومین نیم مشخص بکنیم و همچنان کی را جنریت بکنیم.
و مدیولش ایجاد بکنیم. اینا رو همچنان انجام میدیم. فارواردینگ پلان و فایروال میتونیم فارواردینگ پلان هم میتونیم که سرویس‌هاش دیسیبل بکنیم، انیبل بکنیم. در اینجا میتونیم که یس بگیم. فاروارد پلان هم میتونیم که تمام میشه، کدام سرویس‌هاش که نیاز نباشه میتونیم که چی بکنیم، انیبل بسازیم یا دیسیبل بسازیم. موضوع دیگر لاک داون راوتر و سیسکو سی سی پی و همچنان ساختن یا سکیور ساختن راوتر با استفاده از سی سی پی است. با استفاده از سی سی پی ما میتونیم که بعضی کنفیگریشن ها را انجام بدیم. به طور مثال میتونیم که توسط سی سی پی میتونیم به شکل بسیار ساده راوتر و موضوعات امنیتی راوتر کنفیگر بکنیم از طریق ویزت ها، از طریق پنل بسیار ساده میتونیم که انجام بدیم. اینه خب در اینجا ببینیم که چطور میتونیم که انجام بدیم این کارا را. در قسمت توسط سی سی پی ما میتونیم که اکثریت کانفیگریشن هایی که تو سکیور ارائه میکرد اینا رو ما میتونیم که در یک استپ کلش انجام بدیم. به طور مثال ما میتونیم که سکیور آدیت توسط سی سی پی انجام بدیم، یعنی میتونیم که همون گزارشدهی یا نظارت کننده امنیتی را توسط سی سی پی چی بکنیم، انجام بدیم بالای راوتر. مثلا میتونیم که سرویس هایی که نیاز نیست میتونیم شت داون بکنیم، یا اینترفیس هایی که نیاز نیست شت داون بکنیم، بعضی پروتکل هایی که نیاز نیست میتونیم که شت داون بکنیم. مثلا توسط سی سی پی سکیوریتی آدیت میریم و در اینجا ببینیم که سکیوریتی آدیت است. در سکیوریتی آدیت اینجا پرفارم سکیوریتی آدیت و در اینجا که اینا انزرت میکنیم میتونیم که بعضی سرویس هایی که نیاز باشه اینا رو میتونیم که دیسیبل بکنیم، انیبل بکنیم. به طور مثال ما میتونیم که کدام اینترفیس ان باند باشه، کدام اینترفیس اوت باند باشه، اوتساید باشه، اینا رو مشخص کردن میتونیم. و همچنین کدام سرویس ها رو دیسیبل بکنیم، شت داون بکنیم، کدام سرویس ها رو انیبل بکنیم. و همچنان اینجا موضوعات دیگه که هستن، بعضی پرابلم هایی که رخ میده، پرابلم هایی که موجود است در راوتر با استفاده از سی سی پی سکیوریتی آدیت ما میتونیم اینم انیبل بکنیم، دیسیبل بکنیم. و همچنان سمری از زیرا ببینیم که کدام سرویس ها انیبل شده، کدام سرویس ها دیسیبل شده، همه زیرا توسط سی سی پی سکیوریتی. خب مثلا عزیز تا اینجا سمری سکیوریتی آدیت دیدیم که کدام پروتکل ها، کدام سرویس ها دیسیبل شده، کدامش آن است، اینا رو مشخص کردیم. و همچنان سی سی پی وان استپ لاک داون داریم. در اینجا ببینیم که وان استپ لاک داون بعضی فیچرهای اضافگی خوبتر و بهتر میتونیم که توسط سی سی پی بالای راوتر انجام بدیم. و همچنان اینجا که یس بگیم ما میتونیم که یک تاسک های ادیشنالی که موجود است، یک تا پرفورمنس هایی که دیگه موجود است، سرویس هایی که موجود است، اونا رو میتونیم که لاک داون بکنیم. و در اینجا یکی از موضوعات اینجا تمام سمری است، خلاصه تمام موضوعات ما شماست. یکی پارت اول بود بیسیک نتورک دیوایس کانفیگریشن بود و پارت دوم کنترل ادمنستریشن اکسس فار راوتر بود که چی کار را انجام میدونیم. پارت سوم کانفیگرینگ ادمنستریشن رولز بود. پارت چهارم کانفیگر سیسکو رزیلنس اند منیجمنت ریپورتینگ. پارت پنجم کانفیگر اتوماتیک سکیوریتی فیچر. اینا رو همیشه ما شما مورد بحث قرار دادیم مثلا عزیز. ان شاء الله در لب ما شما اینا رو بحث میکنیم. اگر وقت ماند ان شاء الله ما شما اینا رو عملی کار میکنیم. اکثریت از اینا عملی که بالای راوتر کار میشن. خب موفق و کامگار باشین. خدا حافظ و ناصرتان. روزتان خوش، بخیر باشین.